سلام عرض میکنم خدمتتون، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به یه ویدیو دیگه از چنل من خوش اومدید. امروز به شکل تقریبا میشه گفت نیمه زنده نیمه مرده در خدمتتون هستم. مراسم و احتمالاً اگر زنده تماشا کردید متوجه هستید که در رابطه با چی میخوایم صحبت بکنیم. در رابطه با دیولوپر دیرکت 24 که ایکس باکس داره در از میخواد که تا دقایق دیگه توی این ویدیو در میبینیم میخواد شروع بکنه. میخوایم صحبت بکنیم رویدادی که چند تا از بازی جدیدشون رو میخوان اونجا نشون بدن. ولی فرای این داستان ها یه مهمون خیلی خوب داریم امروز، ساسان سپهر عزیز، رفیق خوب من که در حال حاضر به عنوان یکی از تهیه کننده های یکی که چه ارز کنم تهیه کننده هلبلید 2 توی استودیو نینجا تئوری مشغول به فعالیت هستش. سلام ساسان، چطوری؟ سلام و سلام به همه بینندگان و شنوندگان عزیز. ممکن حالا یکی بیننده نباشه. به تمام ایالت نورمال کلن یا whatever. خیلی ممنون که به من دعوت کردی بیام. کلی خواهش خوشحالم، می‌کنم. بهتر میشه که میام در کنارت هستیم و بریم ببینیم دیولوپر دیرکت چه کار میکنه. آره، اینو من به واسطه اینکه خیلی خوب میاد میگن که استریم چرا نمیذاری اینا، وضعیت اینترنت هم خیلی وضعیت رو به راهی نیست. به زودی هم قرار هست که این اینترنت رو کلا رها کنم برم، در نتیجه فضای و شرایط استریم رو ندارم. با این حال گفتم که ویدیو رو آفلاین ضبط میکنیم، ولی همونطور که میبینید شکل فرست ایمپرشنه و یه جوری ریاکت به خود مراسم در کنارش. حالا هرچی تونست ساسان اضافه بکنه که اطلاعات هر چقدر تونستم در وسعمون بود سعی میکنم ازش بگیرم که شما هم در جریان قرار بگیرید و بدونید که چه خبر رو هست. و امروز قرار شد دقایق بیشتر نمونده تا شروعش. فقط من اینو توضیح بدم بعدش ساسان تو صحبت بکن. قرار هستش که 4 تا بازی نشون بدن. اوکساید، بازی آبسیدیان که اوود باشه، بازی ماشین گیمز که گفتن ایندیانا جونزه، و به بازی جدید نینجا تئوری یعنی هلبلید 2 که نمایش خیلی خوبی هم توی گیم اواردز داشت و کلی هایپ براش درست شد. ساسان، تو میدونم که بودی تو گیم اواردز، حضوری رفته بودی اونجا، هم به 2 دلیل دیگه تقریبا میشه گفتش. توضیح بده برامون. آره، من خودم گیم اواردز رفته بودم. به هر حال هم علاوه که دو اونجا کلی نامزد بود، فکر کنم 11 تا نامزد بود توی گیم اواردز، مراسم گیم اواردز. و خب قبلش هم من خودم میدونستم که یعنی برنامه بود که هل بلید 2 اونجا نمایش داشته باشه. یه گیم پلی تریلر بود که در واقع ماها داشت روش کار میشد. به قول معروف هم خواستیم استوری تو اون تریلر باشه، هم میخواستیم کامبت تو اون تریلر باشه. اولش به هوای علامه که دو رفتم، ولی جوری که ریاکشن دیدم از هلبلید 2 تو اون نمایش، کلی فیدبک مثبت بود. کلی به قول معروف بعد از اون گیم اواردز کلی آدما اومدن صحبت کردن از کلی به قول معروف سایت های خبری گیم و اینا اومدن صحبت کردن. خیلی هم میومدن میگفتن که چقدر فن هلبلید هستن، چقدر هلبلید یک روشون تاثیر گذاشته بود از لحاظ روحی، یا اینکه حالا از لحاظ گیم، یا اینکه حالا مثلا کسی رو میشناختن که با مشکلات ذهنی و اینجور چیزا مثل سایکوسیس مثلا چیز داشت. 2 نفر خیلی جالب بود اومده بودن اونجا، داشتن تعریف میکردن که چقدر این بازی براشون مهمه. خلاصه کلی فیدبک خوب از گیم آواردز گرفتیم. نمایش خیلی خوب بود، همه راضی بودن، هم تیم، همه کلا خیلی خوشحال بودن جوری که گیم پلی تریلر اومد و همه رو به وجه آورد. و خب امروز هم قراره یه خورده بیشتر ببینیم. امیدوارم که همه خوششون بیاد از چیزی که قراره امروز بهشون نشون داده بشه. خدا رو شکر بالاخره نشون دادید بازی. کامبتش رو دیدن بالاخره. مخاطبا انقدر که حرف و حدیث بود که آقا کامبت اصلا نداره و چه بازی بود. یعنی چجوری نه، میشه بازی قسمت اول کامبت داره، بعد میگن خب قسمت دوم میخوایم بازی پیشرفت بدیم، کامبت که خیلی جای پیشرفت داشت و کلا حذف کنیم که دیگه نخواهیم کاری در باش انجام نه، ما بدیم. کاملا متوجه بودیم که یعنی مردم چه چیزی میخواستن از هل بلید. یعنی میدونستیم کاملا
کامنت هایی که میگرفتیم، توییت هایی که میشد، اصلا هر جایی که به قول معروف مردم میتونستن با ما ارتباط داشته باشن، همه گفتن میشه کامبت رو ببینیم، میشه کامبت رو ببینیم. و تو اون تریلر سعی کردیم به قول معروف اون کامبت رو یه جوری نشون بدیم. خیلی حالا کامبت نکته داره تو این بازی، از لحاظ مثلا تکنیکال که چه جوری داره اتفاق میفته توی بازی و اینجور چیزا. حالا امیدوارم حالا آینده نمیدونم آینده نزدیک یا دور مهم نیست، ولی اگه حالا برای فرصتی پیش بشه شاید بیشتر بشه راجع بهش صحبت کرد. ولی بازم میگم خیلی خوشحالم که کلا ریاکشن ها به تریلر خیلی خوب بود. و و دیگه حالا امیدوارم امشب هم ریاکشن مثل همون تریلر باشه. به نظر میرسه که یه ذره چند ثانیه دیگه قرار هست شروع بشه. من اگه میبینید بعضی موقع تو ویدیو هم هی دارم بالا پایی میرم و اینا، به خاطر اینکه صندلیم خراب شده، هی چیز میشه، ورود میاد، یه صدای ناجوری هم میده، معذرت میخوام پیشاپیش. صندلی تو میخواید بدی گارانتی هم درست کنن اینجوری که بخوایم بیایم یه 3 ماه دیگه بهتون وقت میدیم، خودتون میتونین صندلی رو بیارید براتون تعمیر کنیم. یعنی نه بابا آره دسترش شلوغه. چقدر صندلی هاشون خرابه. اما بذار ببینم، من زیرنویس فارسی هم قدیما داشتش ایکس باکس، عربی که الان شروع شد. آره شروع شده. نه اون انگلیسی میذارم چون فارسی نداره این سری. من از قصد سعی کردم قایم شم از دور. چرا نمیدونم. نمیبینیمت حالا توی خب باشم شاتای نه داخل خب باشم یه استودیو؟ دفعه. چرا همه چقدر سفید کور شدم؟ خب اول ایوالدو میخوان نشون بدن، بازی جدید ابسیدین، یکی از بهترین استودیوهای سازنده بازی های RPG. خوش گفت ابسیدین، ابسیدین نگیم دیگه، بگیم ابسیدین. Avowed is an adventure into the heart of the living lands, a frontier at the edge of the known world, where you must put a stop to a mysterious spiritual plague and discover a secret at the heart of the living lands. At Obsidian, we love creating worlds with deep themes, dynamic gameplay, and thoughtful reactivity. And Avowed is no different. We set out to blend the believable and fantastical to give players a world and experience like no other. نه شبیه همون نمایش قبلیشه. نمایش قبلی یه خورده رنگ‌آمیزی سچوریتد تر بود به نظر من. فکر کنم سچوریشنش یه خورده بردن پایین. really personal connection to you as the player character and you're going to have a great time getting to know those secrets and leaving your mark on the world. سچوریشن اصولا تو استودیوها یه چیزیه که خیلی سرش دعوا میشه. یکی میگه زیادش کن، یکی میگه کمش کن. خوشگله ولی بازیه. Here at Obsidian, our team's overarching goal is to empower you with choice. So we developed a flexible combat system that allows you to quickly swap from spellcasting and sharpshooting to melee combat. We want to give you میشه خیلی سریع بین ماجیک و میلی کامبت تغییر دادش. او چه پیستولم داره، چیزش هم با واند میزنه، فاز هری پاتر داره.
If you choose to approach combat with a one-handed wand, it feels quick and snappy when dealing damage to enemies at mid-range. Using the Tanglefoot ability, you can stop enemies in their tracks, giving you the opportunity to focus on weaker or tougher combatants in an intentional and controlled manner. قشنگ انگار الدر اسکولزه که بتستا نساخته. Some are brutishly difficult, and others you must make sure you prioritize, or their healing capabilities will put you in a tough spot. دقیقا انگار فالوت نیو وگاس برای الدر اسکولز. الدر اسکولز ایوالد. That means you can play however you want. Equip a sword and shield and charge into battle. Dual wield pistols and control the encounter mid-range. Or even dual wield wands to feel like a gunslinging mage. البته که باید توجه داشته باشید اگر مثل بازی‌های قبلی اوبسیدین باشه بعید می‌دونم بشه همه این فرمای مبارزه رو همزمان داشتش با هم دیگه. منظورت از کلاس بندی کرکتر رو ببین خیلی که الان نقش کلاس رو حذف کردم ولی خب بالاخره تو یه مقدار پوینت های محدود داری بخوای خرج کنی دیگه. معمولا بخوای کرکتر جون داشته باشه قوی باشه باید یه دو سه تا رو بیشتر از بقیه تمرکز کنی. یه چیز خیلی خوبی داره بازیه، همه چی از همدیگه ویژوالش خوب مجزا شده، رنگایی که استفاده کردن چیز نیست مثلا محیط الان محیط صحرایی همه هم قهوه‌ای و خاکستری و اینا باشن. Making the right choice isn't always what it seems. We embrace moral nuance and gray areas, trusting players to make tough decisions in complicated situations. My squad and I rested in the cave by the water last night, and as we were sleeping, we were ambushed by those miserable Zorips. I was so surprised, and it was so dark. I just got separated from everyone else. Look, I can't face those monsters alone. سیستم کانورسیشنش هم همون مثل همون فال‌اوت و آره دیگه Camera. اوتر وردز هم همینجوری بود دیگه. راست میگه اوتر ورد اصولا هم تجربه ثابت کرده بازی اوبسیدین اگر پوینت برای دیالوگ و یه چیزی داره استاتی داره میتونی آپگریدش بکنی که بهت قدرت بده که راضی بتونی بکنی همه رو با دیالوگ. چی بود اسمش؟ کاریزما. آره کاریزما رو زیاد بکنی اوپی ترین فرم شخصیت میشه، همه کار میتونی بکنی با هر مشکلی رو با حل بکنی. دقیقاً هر بزرگترین چالش های بازی رو با حرف زدن میتونی. من تو اوتر ورد یعنی ته پاسیفیست بودم، همه جا با دیالوگ کار رو را مینداختم میرفتم، درگیر نمیشدم اصلا. چه سیبیلایی داره این پایرته برخ خود یاروه بکنم این مجسمه. محمد اوتر ورد با آنریل بود؟ آره با آنریل بود. اینم با آنریله؟ قیافش میخوره. رنگولو آره رنگولوش. The Living Lands is a continent of untamed valleys with widely varied biomes, from luxuriant forests to volcanic wastes. And each of those regions itself رنگولو بازی خیلی چیزه نزدیک به بالدورز گیت، ولی فکر کنم یه استانداردیه برای بازی فانتزی میاد. آره اینجور رنگ‌آمیزی خیلی براشون استاندارد. الان گفت دیس فال گفت. آره اومدم بگم که پس باز داری اسپویل میکنی هر دفعه چجوری داری جلوتری پریمیر دیگه نمیشه از این جلوتر بود. پس این پاییز میاد برای آخر سال اوالدو گذاشتن کنار. خیلی خیلی شبیه بازی خود اوبسیدینه و چقدر خوب، چه آرت خفنی هم داره. کلن از این بهتر نمیشه یه بازی اوبسیدین با ستاپ های فانتزی. پاییزم که میاد، دیوارم که روی گیم پس و اینا برای پی سی و ایکس باکس هستش. بعدی چیه؟
خب پس این شد آخریه برای امسال. او بعدی هلبلید 2. اینجا تئوری توی کمبریج. اینجا هاوس اسم ساختمون. خونه‌مون میگیم اینجا هاوس. Studio head here at Ninja Theory in Cambridge, UK. We're now in the final months of development on Senua's saga Hellblade 2. And the team Final is months of developing. an unforgettable journey into Senua's unique world and her battle for survival, where we have once again combined high fidelity and immersive presentation with a shorter, چجوری شد انقدر بازی قشنگ شد؟ on the things that we really care about and that Like, we hope yeah, you care about too. یه سری آدم با استعداد داشته باشی و بذاری کاری که میخوان رو انجام بدن، دخالت نکنی تو کارشون. دقیقاً باریکلا. ملینا یورگنس صداگذار و موکپ اکترس سنوا. She's made peace with her past and is no longer in such fear of her visions and voices. While the Furies are still her constant companions. نمیدونم همه میدونید یا نه، ولی در از این خانوم در موقعی که هلبلید یکو میساختن فکر میکنم حالت منشی داشته توی استودیو. من دقیقاً نمیدونم ولی مثلا رولش چی بوده، ولی تو دیولوپمنت نبوده. نه فکر نمی‌کنم. البته خب هر کسی دیگه تو استودیو ما they're developers but یه چند نفری که آره مستقیما با دیولپمنت چیز ارتباط نداشت. Senua will face up to giants who have plunged the land into chaos, and which in turn has seen the rise of the Droiga, a violent threat that has swept through the settlements that she'll discover. Senua will make new enemies and also new allies who will come to see her unique perspective as a beacon of hope. انیمیشن های خوبی هم داره کامبت بازی. How this viewpoint can have its یعنی advantages. انگار که دونه دونه هر کدوم جدا جدا ترجیحاً تکراری نیست چی. Senua is a Celtic warrior who experiences psychosis, seeing things that other people don't, hearing voices and having unique beliefs about the world around her. To bring Senua's perspective of the world to life in a truthful way, we have once again worked closely with Professor Paul Fletcher at the University of Cambridge, as well as people with lived experience of psychosis. داره توضیح میده که برای اینکه بتونن این بحث مشکلات روانشناختی شخصیت اصلی رو درست بکنن، با متخصصای این حوزه همکاری نزدیکی داشتن که تو یکم همین ماجرا بود. در حال حاضر فکر کنم نینجا تئوری اصلا یه همکاری مشترکی هم تو بحث روانشناسی و اینا با دانشگاه کمبریج داره. یه اصلا حالت پراجکتی با هم دارن، یه پروگرامی فکر میکنم دارن، یه همچین چیزیه. یه جورایی مثل پارتنرشیپه که خب دانشگاه کمبریج به ما اجازه میده که ما دسترسی داشته باشیم به بیمارهای روانی که بتونیم باشون مصاحبه بکنیم و بدونیم تجربهشون از اینجور بیماری‌ها چجوریه که ما بتونیم اون رو تو بازی به قول معروف درست کنیم. چقدر خوبه کامبت بازی. does feel very different from the first game, but it's very brutal and you're very invested in it. Senua isn't a superhero. She's fighting for survival, and we want the player to feel her struggle in every step of her journey. آره واقعا زجر میکشی توی درگیری‌هاش. داره توضیح میده. هیچ وقت احساس اوپی بودن نداری. She really doesn't need much help from me. On stage, our main focus is storytelling. So I get to watch the actors and see all the beautiful expressions on their faces. And then I have to wait a little while, and then I get to see that all again in-game, in costume, on location, everything. It's a great experience, a great process. Every discipline in the studio is unified in achieving a deep level of immersion to help suspend your disbelief and pull you into. به خاطر ندارم ولی به نظرم میاد بهترین ویژوال رو توی چیزایی داره که با آنریل انجین 5 ساختن.
and you see a scene. حالا من or you اگه see a تایید small بکنم section of the میگن game. بایست. نه دیگه من دارم تعریف میکنم. ولی واقعا به چشم خودم من واقعا از لحاظ گرافیکی ما Senua experiences reality خیلی differently, خیلی and a پوش part of کردیم this بازی رو. manifests in the voices he hears. امیدوارم یه روزی همه بتونن بازی رو روی تلویزیون 60-70 اینچ بزرگ تجربه بکنن، چون واقعا از لحاظ گرافیکی هر روز بازی توستیو میبینم ولی هنوز کافی نیست. من هنوز سیر نمیشم اینقدر پیکسل و گرافیک روی اسکرین باشه. خیلی خوشگله بازی. In the first game, we only applied to the voices that Senua listens in her head. In this game, through a spatial audio technology and some extra little things within the game, there is music that is binaural. از اون موقع هم اما اول میدونی که حتی هلبلید یکم روی اودیو خیلی فوکس بود. یکم همین داوید کورتز کار کرده و به عنوان ساند دیرکتور. آره فکر کنم. Music is a strange language in the sense that it speaks to our emotions fast and deep. It's not only about quality, it's about personality. So when you listen to Hellblade, you know it's Hellblade. کجایی؟ اسپانیاییه؟ آره. On the music we are working with Hylum, which for me is a personal privilege because I really admire them. آی کپی رایت. Their craft, their depth, their meaning in the music, it really connects with our game and elevates it to something really special. We are also working with حالا اینجا داوید حرفی که داره میزنه من یکم تکرار بکنم. اما که خب بند یا گروه موسیقی هایلونگ که توی گیم اواردز بود با اونا کار میکنیم. بعد کنار اون با خواننده های هیوی متال یا throat singers خیلی کار میکنیم که صداهای خیلی خاص خودشون رو تو بازی میارن که واقعا کارهای خیلی دقیقاً صدا ندارم الان ولی خیلی به قول معروف خیلی جذابیت میارن توی بازی. even if they can't really relate to what she's going through, maybe they know someone that relates to that character and they can then understand that person better. Well, I don't want to sound cheesy. In a way, I'm Senua, right? She exists and doesn't. It exists through all of our work, through every ninja. So we all are Senua, and we are creating this character that grows and grows and grows and grows and keep growing. خیلی بامزه است. همه خودشونو نینجا صدا میزنن. We're all ninjas, man. Theory are putting into Senua's saga Hellblade 2. Our hope is to not only create a game that is great to play, but to craft an experience that leaves you thinking and feeling. From our combat gameplay through to our action set pieces, from our cinematic scenes to our puzzle solving, everything is crafted in service of Senua's journey. A journey that you can embark on May 21st. خب پس شایم درست بود. 21 چند روز پیش 2 روز پیش لیک شد. 21 می امسال بازی منتشر میشه خرداد موقع فکر میکنم اشتباه نکنم. خرداد تیر اون موقع میشه اشتباه کنم. خب پس یه دونه فعلا برای آخر جانم اسکوئر اینکس. این بازی پنجمیه که شایعش بود. به قیافش نمیخوره بازی باشه که من بازی کنم. ولی خب یه چیزی دیگه هم بگم محمد، بازی که می 21 ریلیز میشه از امشب، حالا نمیدونم دقیقا کی، هم پری اوردر رو باز میشه، هم از روی گیم پس میتونید پری اینستالش بکنید. پس اگر گیم پس دارن برن از الان دکمه پری اینستال رو بزنن. آره که هر وقت بازی ریلیز میشه اتوماتیک دانلود میشه روی پی سی یا روی ایکس باکس و اون پری اینستال هم خیلی برای ما مهمه، به ما خیلی کمک میکنه که دیتا جمع بکنیم. و اگه براتون سخت، خب استیم مثل همیشه اگه هر جوری که میدونید بازی رو تهیه بکنید، استیم هم هستی که میتونید از اونجا پری اوردر دونم ویش لیستم بکنم. این ترایلز آف ماناه.
اجازه است بگم برام اهمیتی نداره. نه از دوستان مخاطب دارم میپرسم که اجازه میدن اهمیتی برام. ولی چقدر ویژوالش خوبه. خیلی خوبه. چند وقت پیشم من یه بازی کردم شبیه اینجوری بود. خیلی فکر میکردم من خوشم نمیاد. اسم بازی Tales of یه چیزی بود. رایز؟ Tales of Arise باریکلا. و من خیلی اون بازی رو دوست داشتم. خیلی کیف کردم باش. これらのおなじみのモンスターたちを作り出した聖剣伝説の生みの親である石井光一さんと共に聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナの内容を فادر آف مانا هستن این شما چه گنگشون بالاست. سیسش مثلا اکس ومپایره، بازی که میسازه رایز آف ماناه. واقعا سیسش ومپایره. خیلی باید از این کارا بکنن. نه جدا میگم مثلا فلشیان. آره مثلا باید یه خورده چیز بازی حرکت در رنج و دوربین مثلا اکسایتمنت ایجاد بکنن که مثلا مثل فروشنده ها چجوری میان دم خونه مثلا این چیزی میخوام بفروشن. اینا تو ژاپن هم حالا تا اونجایی که من دیدم اینجوری ان کلا. با اون چند ماهی که من اونجا کار کردم خیلی اینجوری بود. یه خورده برای ما عجیب غریبه که مثلا یکی میاد مثلا راجع این چیزا صحبت میکنه یا مثلا اکسایتمنت نشون میده، ولی برای خودش کاملا طبیعیه. これまで聖剣伝説シリーズにはباحاله 空を旅する海を渡る手助けをしてくれる頼もしい仲間たちがいましたが مثلا چقدر خارج از ژاپن مارکت داره این بازی؟ من واقعا شاید هم داره من نمیدونم، ولی مطمئن باش داره که آخه ببین دیگه با کی شوخی میکنیم؟ این بازی ها رو دیگه رو پلتفرم ژاپنی فقط ملت بازی میکنن دیگه. از پلی استیشن هم سویچ هم پلی استیشن. نه مطمئن باش خود این پابلیشرها میدونن، میدونی مثلا یه بازی مثل همون Tales of Arise خب مطمئن باش فروش میکنه که میان میزنن مثلا توی پلتفرم های غیر ژاپنی مثل ایکس باکس و اینا. بعدم نمیدونم اگه آمار فروش ایکس باکس رو توی ژاپن نگاه بکنی آمار بدی نیست اونقدر. حالا اوکی شاید نزدیک به پلی استیشن یا نینتندو ممکنه نباشه ولی فروشش بد نبوده. آره باز این نسل خوبه. نسل پیش خیلی فاجعه بود. آره نسل پیش مثلا آمار نبودن. فامیتسو میومد مثلا 5 نفر خریده بودن ایکس باکس وان. آره BGM でもしっかり聖剣伝説シリーズらしさを感じてもらえると思います。 نمیدونم حتی یکی دو ماه بود که حالا اگه اشتباه نکنم مثلا فروشش واقعا حتی با پلی استیشن چیز نبود برابر نبود، ولی احساس میکنم با نینتندو سویچ ممکن بود بیشتر باشه اگه درست مغزم یاری بکنه. نه اگرم بیشتر بوده باشه از پلی استیشن بوده. مطمئنی؟ این سویچ رو بعید میدونم کسی اصلا بتونه سمتش نزدیک بشه تو ژاپن. کل ژاپن همه سویچ دارن دیگه، کسی نمونده بخره آخر دیگه. یه دونه سویچ معمولی دارن، یه دونه سویچ LED میخرن، یه سویچ از اینایی که فقط پورتیبله. کنسول هست بخوام نینتندو بخرن نگران نباش. زمان تیری دی اس فکر کنم 4 تا تیری دی اس همزمان تو بازار بود. آخرین باری که خیلی حرفه‌ای که اینا مثلا واقعا خیلی پشنت بازی می‌کردم روی نینتندو زمان نینتندو 3DS. نه من با وی و دی اس خیلی بازی کردم ولی دیگه بعدش یه ذرم سویچ، ولی بعدش دیگه نه خیلی. اتفاقا اون موقعی که 3DS بود من چون ژاپن بودم بازی ژاپنی رو میگرفتم خیلی عالی بود. بیشترشون هم نمی اومد غرب، فقط تو خود ژاپن میتونستی بگیری بازی کنی. خیلی خوب بود، خیلی کیف بود. オリジナルモンスターやピックリにも注目してほしいのですが、聖剣伝説ビジョンズ・オブ・マナは聖剣伝説らしさを感じてもらえる作品になるよう小山田君を中心にチームのみんなが頑張って作ってくれていますので、ぜひ発売日を楽しみに待っていてください。私自身もプレイするのを楽しみにしています。
聖剣伝説シリーズとして初めて Xbox ユーザーの皆さんにお届けする本作 اینگار کرکترهای انیمن. اون یکی مثلا خیلی این کرکتر کوله است، اینی که اون چیز است نرده که اطلاعاتش بالاه ولی فیزیکالش ضعیفه، اون کوله میاد همیشه کریش میکنه، این پلن ملن رو میشه قشنگ این کرکتر چیزن انیمه میمونه. اینم که تابستون میومد. خب برگردیم به همون برنامه قبلی. اوکساید گیمز بازیشون چی اسمش؟ من فکرم اسم بازیشون اوکسایده. میدونم که استراتژیه فقط. آره 4X مثل بازی سیویلیزیشن از اون استراتژی اونجوریه. 2013 with our decades of personal experience building some of the most beloved strategy games of all time, like Civilization 5. We came together to create something new and innovative in a genre we all love. Civilization 5 کار کرده بودن. History Untold is the game we've dreamt of making. Aura is an homage to historical gamers, strategy gamers, 4X gamers. It features all the depth and gameplay fans of this genre love, where you'll explore the world, literally Civilization با کامبت‌های باید میدونم کامبتاش توتال واری باشه. نه به نظر ساده تر میمونه ولی حتی سیستم کرکتر دایلوگاش و اینا هم اینه همون سیویلیزیشنه. Things that we purchased in order to add to the soundtrack and expand the game and make it really good. اینجا بادیم جون واکسه میزنیم که داریم ویدیو ضبط میکنیم. برو اتفاقا اینو گفتی یاد چیز افتادم، یه چیز گروهی که از مایکروسافت اومدن موقع معروف این داکیومنتری یا whatever you name it ضبط کردن، خیلی آدمای باحالی بودن، خیلی آدمای باحالی بودن، یعنی در حدی که خیلی اتفاقای کامل اینجوری میافتاد مثلا استاپ نمیکردن، میدونی، یعنی براشون جذاب بود که اون حالت نچرال باشه. استودیوها رو آره یه جوری نشون بدن روی دوربین. خیلی باحال. به نظرم همون سیویلیزیشنه ولی یه ذره مثلا مایکرو منیجمنتش بیشتره، دیتیلش بیشتره توی حالت اینکه بیاد از نزدیک بتونی با وردی که داری اینتراکت کنی. من با این وجود که بازی استراتژیک رو خیلی دوست دارم ولی بازی 4X استراتژی من اصلا نه بازی کردم نه چیزی ازش میدونم. نه من زیاد سیویلیزیشن قدیم بازی میکردم، الان سالها سراغش نرفتم ولی قدیم خیلی بازی میکردم. مثلا فکرم آخرین سیویلیزیشنی که خیلی جدی بازی کردم 4 بود. بهش بازی میخوره که خیلی عمیقه، یعنی آره و اینکه کلی سناریو توش وجود داره که ممکنه اتفاق بیفته و همیناست که باعث میشه تو هی بگی خب با فلان سیویلیزیشن بازی رفتم حالا برگردم با یه سیویلیزیشن دیگه برم و یه پلیتوری کاملا متفاوت داری بعدش. چون هر سیویلیزیشن خیلی یونیکه برای خودش. البته اون موقعی که تو چیز بودم تو کریتیو اسمبلی استقلال بودم با تیم هیومانیتی نه آره باریکلا با اونا مثلا خیلی چیز میکنم. هیومانیتی هم 4X که یکی دو سال پیش اومد فکر کنم بازی، اونم خیلی بازی خوبی بود، یه خورده بازی کردم ولی نتونستم اونقدر عمیق برم توش. هیومانیتی هم باید گیم پس باشه. آره The crafting system in Aura encourages thoughtful, advanced planning. It rewards players who can see the strategic outcome of all their collective decisions, and not just the individual ones.
I'm proud of the work that's gone نه into our برایش simultaneous turn system. نه چیز Many strategy games have players alternate آه taking turns هیومنکایند نه and reacting هیومن آره هیومنکایند آره هیومنیتی اون بازی پازل توریه بود. This rewards players' ability to navigate uncertainty, to predict and strategically plan for a variety of scenarios in the moment. This system makes Aura just feel more real. جزو بازی استراتژی البته خودت که میدونی دیگه من چقدر هایپ بازی هومورد سم که قراره توی مارچ بیاد. بله شدیداً نمیتونم سرکار کنم. یکی از بیشترین بازیایی که امسال هایپش هم همون هومورد. هومورد هم یه دونه کالکشن داره، یک و دوش خیلی کالکشن در تمیزی هم هست. عالیه واقعا. اینم اگر سیویلیزیشن باز باشه احتمالاً هم خیلی باش حال کنید. But leaders come in so many different forms. They're thought leaders, scientific and cultural prodigies, and many more. Each leader in Aura has a number of special abilities determined by their personality traits. امسال بازی استراتژی خوب زیاد میاد. حالا نمیدونم ریلیز دیت این بازی کیه. ولی هومورد داریم، منرلورد داریم. یه بازی دیگه از THQ داره میسازه که مثل کامندن کانکوره، مثل جنرالز. آره خیلی هم طرفدار داره. اون قراره بیاد. و خب الان که دیگه اکتیویژن بلیزارد هم جزو ایکس باکس شده، امیدوارم یه پوشی بکنن که اون استارکرافت رو یه هولی بدن. Oh my god. آره سش بیاد حداقل میره. اگه میخوان مثل چیزهای دیگه بسازن نسازین اصلا. من به یه نقطه رسیدم میگم این سریایی که دوست دارم هیچی ازشون ساخته نشن ولی یه چیزی هم درست نکنن که هرچی بوده رو خراب کنه و از بین ببره. یه فرمول خاصی داره، فکر نمی‌کنم بتونن خرابش بکنن. چه میدونم والا. البته اینو میگم ولی بالاخره اکتیویژن اگر اکتیویژن یه آپدیت الان اومده برای وارزون رسما بازی از هم پاشیده دیگه، اصلا قابل بازی نیستش. یه چند هفته احساس کردن پلیرها داره بهشون خوش میگذره، سریع نرفش کنید. چی رو نرف کنید؟ کلیپه که داده این یارو معروفه برای کال آف دیوتی که ویدیو میده میگه نرفش کنید. میگه یارو چیزه کارآموز توی اکتیویتی میگه چی رو نرف کنم؟ میگه سرگرمی مخاطبا رو نرف کن. خیلی داره بهشون خوش میگذره. آره خیلی خوبه. چه خبره پاییز؟ اسپویل کردن؟ نه اسپویل نکردن. نه بابا گفتشه. خب ایندیانا جونز ماشین گیمز، سازنده های ولفنشتاین و قبل از اون اعضای سابق استاربریز که روی سری مجموعه شاخ مثل ریدیک کار کرده بودن. و همین آقا جک گوستافسون جزو یکی از اعضای تیم دارکنس و کرونیکلز آف ریدیک بوده. آره Indiana Jones has always represented the ultimate adventure. Even today, it's one of the most. فیلم آخر ایندیانا جونز که فاجعه بشری بود. ببینیم بازی چجوریه. هم بهتر نبینی. خیلی بد بود. تاد هاورد اگزیکیوتیو پرودیوسر بوده روی این. Oh my god. پس it just works. Oh my god, the man himself. Surprise me. Caught me off guard. آره. یه سفر برم سوئد بعد از لانچ استارفیلد خسته شدم. To make this, and it was my friends at Machine Games. I can remember pitching Lucasfilm on the game and being, a little bit nervous because, look, it's, Indiana Jones. این بندگان خدا اگه مالتی پلیر میذاشتن برای ولفنشتاین الان وضعشون خیلی بهتر بود. And they have just been so trusting and supportive of everything that we want to do. It's been a long time. I've been a fan of this my whole life, and I couldn't be more excited to show you what the team here has been up to. Let's take our first look at the new Indiana Jones game. 16 times the detail. Let me tell you what you are missing, Dr. Jones.
آخر ریدرزه؟ چه ویژوال جالبی داره. با همون ایتک ساختن اینو؟ شبیه. آره بهش میخوره که رنگ و لابه ایتک داشته بشه. اوهو چقدر خوب صورت هریسون فوردو درست کرده بودن. تو این فیلم آخری دی ایجش کردن یه جایی خیلی آنکنی ولیه. اوه اکسیکیوتیو total. مثل کوجیما هست. آره چه انوایرومنتال دیزاین خوشگل و پرجزئیاتی داره. کلا ویژوالش رو من هستم. صداش صدای روی بیکره. صدای هریسون فورد نیست اصولا. آره صدای تروی بیکره. اصولا نمیتونستن هریسون فورد بزن. صداش خیلی دیگه الان پیره. Mankind has built sites of great spiritual significance. If you were to draw a line through these ancient sites around the globe, you get a perfectly aligned circle. عجیبه هریسون فورد. آره همون میخواستم بگم یه جاییش سوم شخص میشه دوربین موقعی که یه انیمیشن خاصی میخواد نشون بده. بقیه جا فرست پرسنه مثل دیوس اکس آخری ها. یه جوریه صدای یه حس ناجوری دارم نسبت به صدای، ولی خوب میزنه. مگه میشه اون استودیو چیز بد بسازه آخه؟ البته بغیر از ولفنستاین یانگ بلاد. اونم که دیگه بابا معلومه خودشون نمیخواستن بازی اونجوری بسازن، دور چپون شده. ولی این صدای سرمو درد آورد. یه جوریه. اسمش هم که لیک شده بود The Great Seal کرد. اینگار دارم ترو بیکر رو میبینم ولی صدای ترو بیکر نمیاد. هریسون فورده. My God. Everyone here at the studio has their own indie stories and memories. Most of us grew up with his adventures. ولی خود بازی همه چیش به نظرم خوب میزد. He's a brilliant archaeologist. He's a charismatic everyman. He's passionate and determined. و اینکه خب کاریش هم نمیشه کرد دیگه، چون کرکتری که اوریجینش فیلمه و خود هریسون فورد بوده، در نتیجه قیافه رو نمیشه عوض کرد. صدارم خب پیر شده نمیشه استفاده کرد. ولی من بودم چیکار میکردم ساسان؟ یه صدای کمتر شناخته شده استفاده میکردم که انقدر تصویر تروی بیکر تو ذهنت نیاد. هر وقت تروی بیکر رو میشنم احساس میکنم جوله. همون دیگه. مثلا لیکوید چی میگم، لیکوید آسلات رو توی متال گیر 5 هم تروی بیکر بود دیگه. مثلا یه جوری بود میگفتی تروی بیکره ولی چرا اینقدر پیر سیبیل داره. بعد صدای جولش با صدای خودش مقداری متفاوته. گذاشتم بین این دوتا. و یاد من یه چیزی افتادم. ریدیک هم دقیقا انیمیشن اینجوری داشتش. میخواستی از باکس بری بالا یا لوله بری بالا، همینجوری سوم شخص میشد میرفت بالا. و اینکه گیم پلی ریدیک هم همینجوری عجیب غریب بود. نه شوتر بود نه اکشن ادونچر کامل بود. یه چیز
حرکاتی معجون خودش بود که خوبم بود. یه ویدیو برم برای ریلیک. من برنامه‌شو نداشتم. گوشوارهای قشنگی داره. It wouldn't be indie if he wasn't using his wits to get through the situation. The most authentic Indiana Jones experience we can make is the one that makes you think first. Sure, there will be some obstacles that will be more easily overcome with the revolver or a gun taken from a disarmed guard. دوست می‌دارم اینو. من کلا این فازای تریجر هانتر رو دوست دارم، آنچارتد و توم ریدر و همین ایندیانا جونز و تنتن و want to be offering more solutions, whether it's trying a different path through the environment to get around enemies, observing enemy patrols and using them to your advantage, or using the tools at your disposal, like the whip. It's an amazing global adventure with action propelling you through your journey. We have these really diverse environments for you to explore. Indy's journey will take him to the forgotten temples of Sukhothai, the pyramids of Egypt, the snow-peaked Himalayas, and beyond. We look carefully at each location and the time period the game is set in, and we're trying to make it as authentic and accurate as possible. We love creating rich, vibrant worlds, and in this game, معلوم هم از همه سوئدیان، آیتانن، همه جاینتن قشنگ. جمله که داره میگه خیلی مثلا باید هیجان داشته باشه. We love ایندیانا جونز، ولی یارو رو نگاه بکنی همون انگار مثلا جاینت تو برف اومده بیرون، اومده داره بازی میسازه. کنار استودیو یه دونه شعبه کارخونه ولوو، اونور دارن کامیون تولید میکنن. Things like this help us bridge the gap between making a game and making a movie. And of course, our characters do a lot to help bring the world to life as well. Next to Indy, Gina is our other main protagonist. Where Indy is pursuing answers just for the sake of curiosity, Gina has a personal stake in getting to the bottom of the core mystery. Gina is an investigative reporter who has a lot riding on this adventure. She's been tracking a lead for some time, and now she's found an ally in this determined American professor. Their paths are intertwined, and they'll need each other in order to get to the bottom of this mystery. این صحنه چقدر دیتیل هست. اونجا ورتیکال سلایس بازی بوده. بعید I think we might have found our favorite one yet in Emmerich Voss. He's Emmerich Voss. کلنم چیز دوست دارن، یه چیزی میخوام بسازن که به رایش سوم یه جوری ارتباط پیدا کنه. He creeps up on you and gets under your skin like he gets under in the skin. It's captivating. Dead and forgotten in the sense of Africa. One of our mottos for Indiana Jones and the Great Circle is adventure first. But in every indie adventure, there are always those moments where he finds himself in the action. That's been one of those balancing acts for us, and we've ended up with this sort of hybrid experience that mixes melee combat, stealth, and gunplay. How you approach any given situation is up to you. You may choose to sneak around an enemy patrol, or maybe you'll just pick up a shovel and whack them on the back of their head. چیکار کرد؟ You got Indy's most iconic tool. نمیدونم چجوری توضیح نه من فهمیدم چیکار کرد. Integrated into every aspect of the game. You can use it as a traversal tool to make your way around the environment. خوبه که تا الان انگ ریسیستی به ایندی نزدن. هم به خاطر اسمش هم به خاطر شلاقش. Puzzles are a key feature in our game. The spirit of discovery is so important to Indiana Jones. Obviously, there are a handful of puzzles on the main path, but a lot of the puzzles are optional and are just there for the players who want to experience them. Epic traps. شبیه بلوپرینت آنریل بود.
blend right in with their surroundings. نه اونجاشو نگفتم یه جا دیگه ولی خب آره اون که نود بیس ویژوال اسکریپتینگ آره anything could potentially hide a secret. The more you look, the more you'll discover. میبینی اصلا کاف رنگ و راب بازی نشون میده آن ریل نیست اصلا آن ریل یه لایتینگش و بلندرینگش خیلی Thank you all for joining us for our big reveal of Indiana Jones and the Great Circle. Machine Games is known for creating these rollercoaster experiences with huge set pieces, surprising twists and immersive narratives. It's exciting for us that we have been able to stay so true to the Indiana Jones franchise and create such an authentic experience while still being able to showcase what makes us us. We are making a game for everyone, whether you are very familiar with the franchise or not. Because at the heart of Indiana Jones is an incredible adventure. خیلی خوب میزنه من دوست دارم هرچند تو ذهنم اصلا نمیتونستم بگنجونم ترکیب خوبی از ایندیانا جونز و پرس برد چیزو اسکالو و گفت لیتر دیسیر اطلاعات بیشتری میدن بازی که نمیاد امسال آورست چه بخوای تا توار تماشا باید کرده همون او 2024 2024 میاد پس نوش چه عجیب غریب کی میاد 2024 چون هلبلید که به اوایل تابستون موقع میشه اواخر بهار اوایل تابستون میشه بعد ایوودم که پاییز میاد و مثلا من اگه ایوود مثلا اکتبر بیاد اینا مثلا میخوان کی بیان سپتامبر موقع بیان یا اینکه مثلا ایوود اکتبر میاد ایندیانا جونز سپتامبر مثلا میاد اکتبر میاد کی میاد ایندیانا جونز رو دیرتر میدن یه همچین ترکیبی استاکرم که Q3 اونا آره استاکرم داره مایکروسافت انحصاری زمانی فلایت سیمولیتور 2024 هم داره برای امسال امسال از بازی برای ایکس باکس و مایکروسافت خیلی خوبه آره خوبه دیبا بود نمایش خوبی بود در مجموع خیلی طولانی نبود تو کام 40 خورده دقیقه 48 دقیقه اینا بود بازی هم خوب نشون دادن تموم رفت بابا اینم که دل نمیکنه برو بابا ادلرس کسان آقا نمایش کلا نمایش خوب و جوابی بود به نظرم چیز ترتمیزی درست کرده بودن آره نه اینکه اصلا به حال مایکروسافت بعد از مدت ها به حال شوکیس میذاره و توی یک سال این بازی این همه بازی میتونه ریلیز بکنه خیلی خوبه به نظر منم از لحاظ موقعیتی روی جای خیلی خوبی قرار دادن به حال این همه خرج کردن یواش یواش داره ثمره‌اش میاد بیرون دیگه استودیوهاش به قول من رو بازی‌هاشون رو دارن ریلیز میکنن و من احساس میکنم هر سال قراره چنین خبری باشه دیولپر دیرکت هم که از پارسال شروع کردم من خودم خیلی دوست دارم به خاطر اینکه هر کی به هر حال دوست داره یه نیم نگاهی به دیولپمنت بازی داشته باشه پشت صحنه بازی‌ها رو مثلا نگاه بکنه خیلی برنامه جالبیه و خب سعی میکنن توی دیولپر دیرکت هم بازیایی که اون سال قراره بیاد و نشون بدن همیشه فلسفهشون همین بوده از اون موقعی که شروع کردن دیولپر دیرکت رو درست کردن و فکر کنم در آیندهم همینجوری هی ادامه بدن و زمان بعدیش هم خیلی دوست دارم میدونی برای ماها به هر حال کریسمس سال نوه و وقتی که تموم میشه توی جنیوری اولین برنامه رو که میبینی دیگه میدونی سال 2024 قراره چه بازیایی از طرف ایکس باکس و مایکروسافت براتون عرضه بشه کلا خیلی پوشش فکر گذاشتم و به نظر من خیلی برنامه جالبیه خیلی کیف میکنم آقا پس خیلی فاصله نداریم تا بازی هلبلید 2 بیاد 4 ماه یه تقریبا 2 روز کمتر 4 ماه 2 روز کمتر هلبلید دست و پای آدم میلرزه میاد آره روش کار میکنیم دست و پای آدم میلرزه
خلاصه این که بوی کرانچ میاد. حالا اون بقولم نمیشه چیزی در اون از اون لحاظ گفت، ولی واقعا جوری که تو ویدیوها مشخص میشه، جوری که ماها روش کار میکنیم، خیلی عشق و علاقه روی این بازی خیلی زیاده، هم تو استودیو هم خارج از استودیو. احساس میکنم از لحاظ کیفیت و از لحاظ تکنولوژی بازی واقعا اصلا، حالا میگم میاد بازی، حالا انشالله همه بازی میکنن لذت میبرن ازش، ولی کلی عشق و چی میگم blood, sweat and tears it's been put in there و ما هم به قول معروف چی میگن تخت گاز میبینیم که این بازی رو به قول معروف به موقع تمومش کنیم و که هم به دست همه برسه و امیدوارم بازی هم بکنن. از من به همه یه تیپ، وقتی بازی میکنید خواهشم با هدفون بازی کنید. اوره انقدر صدای هلبلید خفنه که حتما باید با هدفون بازی کنن. یکم همینجوری بود دقیقا، دو هم مطمئنا بهتر شده از یک در این زمینه بدون شک. بازم شاتایی که تو اینجا نشون داده شد تو دیولوپر دایرکت بازم روی ایکس باکسه، یعنی تمام این شات، حتی شاتای اضافه‌ای که بعد از گیم اواردز نشون داده روی این دیولوپر دایرکت هم همشون روی ایکس باکس سریز ایکس داره ران میشه. مثلا چند ماه دیگه بیشتر نمونده دیگه، امیدوارم بازی بیاد و همه لذت ببرن ازش و خوششون بیاد. پس هر کی گیم پس داره بره پری اینستال، دکمه پری اینستال بزنه توی جای مختلف رو خود ایکس باکس رو استیم و این ور هم میشه الان بازی رو پری اوردر کرد دیگه. آره دقیقاً میتونید برید پری اوردر بکنید. خیلی خب بدوید برید پری اوردر کنید دیگه. خیلی کلا نمایش خوبی بود، من راضی بودم از نمایش، مختصر مفید قشنگ همینجوری خوبه، ادا بازی نداشته باشه، بازی بیاد خود سازنده بیاد، نمیدونم موجی پوجی نمیخواد، خود سازنده بیاد میدونه چی ساخته توضیح بده بازی و قشنگ نشونم میدن گیم پلی و اینا، سی جی به خورده آدم نمیدن، اینجوری خوبه. خدا وکیلی کی بعدش میاد اینجوری شو ببینه؟ مطمئنا کسی بعدش نمیاد فقط گیم ببینه بدون حاشیه و داستان و جفده‌ای و این داستانا. نمایش خوب به اندازه کافی خودش هایپ ایجاد میکنه و به نظرم اینم نمایش خیلی خوبی بودش. ساسان نکته‌ای، بحثی، چیزی باقی مونده؟ مثل همیشه کلی تشکر که خواهش می‌کنم. مرسی از شما 4 ماه مونده به لانچ، من یه ذره استرس به شما کنم، 4 ماه مونده به لانچ بازی اومد و توی ویدیو حضور داشتش، استفاده کردیم از حضورش و کلی چیزای خوب و جذاب شنیدیم. آقا مرسی از اساسا که اومدی و همراه هم بودی توی ویدیو و امیدوارم که دوستانی هم که تا اینجای کار تماشا کردن خوششون اومده باشه و اگرم نکته‌ای داشتید در رابطه با اینکه نمایش چطور بود و نظرتون چی بودش میتونید تو کامنت ها برای من بنویسید. مرسی که امروز هم اومدید و تو این ویدیو با ما همراهی کردید. برید و راضی باشید تا یه ویدیوی دیگه. خدا نگهدارتون باشه. خداحافظ. خداحافظ.